سلام عرض کنم خدمتتون با جلسه 22 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. همونطوری که تو جلسه گذشته جلسه 21 در مورد دسته‌بندی انواع فامیلی ها با هم صحبت کردیم. سیستم فامیلی ها رو گفتیم، لودیبل فامیلی ها رو گفتیم و گفتیم یه دسته سومی داره که قرار توی این جلسه بگیم. چون یه مقداری اون جلسه طولانی شده بود، ما این جلسه به چند قسمت تقسیم کردیم که توی این جلسه ما دسته‌بندی انواع فامیلی رو با شما می‌بندیم و حالا در جلسات آینده که خب ادامه فامیلی رو با هم دنبال می‌کنیم. اما قبل از اینکه بخوام تحدیث رو شروع کنم ازتون خواهشمندم اگر از یوتیوب ویدیوهای ما رو تماشا کنید حتما کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیوهای ما رو لایک کنید و اگر ما رو در آپارات ویدیوهای ما رو تماشا میکنید حتما کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوهای ما رو لایک کنید تا حامی ما در ادامه تولید این آموزش های مهندسی باشید. خب طبق روال معمول من ابتداً پاورپوینت رو باز کنم. خب این مواردی بودش که در جلسات گذشته با هم دیدیم. حالا در این جلسه میخوایم بیایم در مورد انوتیشن ها، انوتیشن لودیبل فامیلی ها صحبت کنیم. انوتیشن لودیبل فامیلی ها رو من با یک تگ گذاری انجام میدم تا شما ببینید، بعد برمیگردیم به پاورپوینتمون و بقیه مسائل رو ادامه میدیم. من در این لول یک دیواری رو به این شکل ترسیم میکنم. البته دیوار شیشه‌ای نمیخوام، این دیوار رو پاک کنم و یک دیوار معمولی رو من ترسیم میکنم و داخل این دیوار مثلا من یک پنجره هم میذارم. بعد از اون وارد قسمت سربرگ انوتیت میشم و تگ با کاتگوری رو میزنم و روی این پنجره کلیک کنم. خب ما میخوایم این تگ رو با هم ببینیم. من این تگ رو اول به یه حالت ابتدایی همچین چیزی شما میبینید. در ابتدا هم شما همچین چیزی میبینید. میخوایم یه تگ ایجاد کنیم که این تگ بیاد و برای ما الان این پنجره میبینید یه ارتفاعی داره، مثلا 610 میلیمتر 61 سانت، حالا در 406 میلیمتر یا 40 سانت هم عرضش. میخوایم این تگ به ما این مشخصات این پنجره رو بده. برای این کار چیکار میکنم؟ میام توی فایل نیو. خب میخوام با چی آشنا شیم؟ انوتیشن سیمبل، فامیلی هایی که انوتیشن لودیبل فامیلی هستن رو این کلیک کنم و از این قسمتی که حالا توی در حقیقت فامیلی تمپلیت هام و انگلیش من در حقیقت انوتیشن رو میخوام و میخوام برای من متریک ویندو تگ بزنه. متریک ویندو تگ رو کلیک کنم، یک همچین چیزی باز میشه، قبلا هم دیدید. من دو تا لیبل در ابتدا تعریف میکنم. میگم یکی از لیبل های من برای پنجره باید ارتفاعش رو به من نشون بده و یه لیبل دیگه هم میذارم، میگم این یکی لیبل من هم باید عرضش رو نشون بده به این شکل و میام یک شکلی رو برای این مثلا یه مستطیلی رو اینطوری در نظر میگیرم به این شکل. خب اگر دقت کنیم ما به شما سیستم یاد دادم تا اینو میبندیم سیوش کنیم لودش کنیم. میخواستیم مستقیم بیاریم تو پروژه از گزینه لود اینتو پروژکت استفاده و دیگه سیوش نمی کردیم، اما فعلا با همون سیستم قبلی خودمون ادامه میدیم، بعد اینها هم تو فامیلی میرسیم. خب من سیوش کنم، اسمشو میذارم ویندو فارسی هست ویندوز تگ، مثلا
ارتفاع و عرض رو داره به من میده. حالا این بسته میشه، برمیگم تو پروژه، میرم تو تب سربرگ اینزرتم، لود فامیلی رو میزنم و ویندوز تگ لود میشه اینجا. حالا این تگی که زده بودم روش کلیک کنم، جای کلیک کنم یه ویندوز تگی که ارتفاع و عرض و های و ویدث رو شما میده رو روش کلیک کنم. ببینید همون مستطیل. حالا دیگه ابعادش اینا رو خودتون میتونید تنظیم کنید. من فقط کشیدم که ببینید، یعنی ابعاد برای اینجا خیلی بزرگه، ولی میگه 61 سانت مثلا شما ارتفاع داری، 40 سانت عرض. میتونید اینجا تو تکست هم بذاری بالاش مثلا این بنویسی ارتفاع پنجره، عرض پنجره، این چیزا رو برای شما مشخص کن. خب حالا اگر این پارامتریکه یعنی چی؟ یعنی اگه من این پنجره رو بیام الان بکنم 85/90، ببینید اینا هم تغییر کردن، ارتفاع 90، عرض 85. به این شکل برای من میتونه اینها رو تغییر بده. خب بریم سراغ پاورپوینتمون. گفتیم تگ گذاری یکی از عناصر دو بعدی یعنی انوتیشن لودیبل فامیلی رو به شما گفتیم به صورت مستقیم چطوری میشه آورد که بعدا کامل بهتون توضیح میدیم. گفتیم اگر میتونید سیوش کنید، اینسرت کنید، لود فامیلی بیارید. عدد تگ رو تغییر دادم براتون، یک پنجره رو عوض کردم، عددش رو دیدید. خب حالا یکی از چیزایی که هست، فامیلی های ما شامل عناصر دو بعدی و سه بعدی میشن. یعنی چی؟ انوتیشن ها دو بعدی هستند ولی مدل ها اومدم اینجا تو دسته‌بندی ها میگفتیم مدل لودیبل فامیلی داریم، انوتیشن لودیبل فامیلی داریم، ولی مدل لودیبل فامیلی های ما مثل اون ستونه، مثل پنجره، اینا همه سه بعدی هستند. خب پس اینا رو حواستون باشه، اینا سه بعدی هستند ولی اینها دو بعدی هستند. و حالا میخوام بریم سراغ مس، همون احجام و جرمایی که میتونیم بکشیم و اینا رو با هم ببینیم. خب برای مس چی کار میکنیم؟ میریم روی فایل، نیو، اینجا یه دونه کانسپچوال مس داریم. من کانسپچوال مس رو میزنم و از اینجا از صد انگلیش همون کانسپچوال مس رو انتخاب کنم، متریک مس. یه همچین پنجره برای من باز میشه. من اینجا میتونم مثلا یک شکلی رو ترسیم کنم، ولی من هدفم آموزش اینا نیست، فقط میخوام با اینا آشنا بشید. اینجا این شکل رو یه ابعادی بهش بدم، نیاز داری حالا حالتش رو عوض کنیم، یه همچین حالتی بگیره به خوش این حجمی که کشیدیم. خب حالا یه حجمه، این حجم دوباره من ضبط رو میزنم، دوباره سیوش کنم به نام مثلا مس تست میذارم. این سیو میشه، خارج میشه، میام روی سربرگ اینسرت، لود فامیلی و مس تستم رو لودش کنم. حالا از همون قسمت کامپوننت، پلیس کامپوننت، من میتونم مس تست رو از اینجا لود کنم، بیارم و بیارم تو محیط خودم. حالا که ببینینش تو این محیط تیریدی مثلا قرارش بدم به این شکل. ببینید گاهی اوقات ممکن شما وقتی اینو قرار بدید ازتون ایراد بگیره و نذاره این رو توی محیط قرار بدید. اگه این همچین اتفاقی افتاد، برید تو پنجره ویزیبیلیتی گرافیک یا هم ویدیو بزنید، اینجا این گزینه مستیکش رو بذارید، وگرنه من اینو اوکی کنم شما نمیبینی. کامپوننت رو بزنم بخوام پلیسش کنم اصلا ایراد بگیره و شما فکر کنید یه ایرادی تو ترسیمتون بوده، در صورتی که نه، شما اون ترسیم شده اما شما چون تو این مس خاموشه نمیبینیش به این شکل. خب این هم از مس ها که داشتیم. اما دسته سوم کامپوننت های ما که میخوایم در موردش صحبت کنیم، من هنوز البته تایتل بلاک رو بهتون بگم و شیت ها رو بعد بریم سراغ دسته سوم. ببینید یه قسمتی داری فایل، نیو،
اینا رو یاد گرفتی، پراجکت، فامیلی، کانسپچوال، ماس، انوتیشن، سیمبل. یه تایتل بلاک هم داری. این در حقیقت همون شیت نقشاته. اینجا شیت ها داره، من میذارم یه نیو شیت میذارم، اوکی میکنم، ببین این اون شیت هست که حالا توضیح میده اسم پروژه کیه، مال کیه، نمیدونم اسکیل نقشه چیه، شماره نقشه چیه، تمام اینجور چیزا که حالا به جاشون برسیم به توسط چه کسی چه کشیده شده، توسط کی چک شده، تاییدیه‌شو کی داده، اگه توضیحاتی داشته باشه، هر چی داشته باشه اینجا شما برای خودتون تایتل بلاکتون رو میسازید و یه شیت در حقیقت مثل همین شیت نقشه هامون میمونه. حالا میتونید شکلش رو تغییر بدید. در حقیقت این هم یکی از مواردیه که من باید شما میگفتم و قالب شیت رو با اجزاش گفتم. شما الان اون پنجره در حقیقت من بگم فایل رو نیو کامل با پراجکت، فامیلی، کانسپت شما از تایتل بلاک و انوتیشن سیمبل آشنایی کامل پیدا کردیم. اما یه صحبتی هست اینکه اگه من مثلا یادتونه اومدیم توی کرتین وال ها گفتیم فریم پنجره هاشون که حالا ما داشتیم میدیدیم حالت سه بعدی توی همون در حقیقت فامیلی ها کشیده میشه، یعنی کجا کشیده میشه؟ توی فایل نیو فامیلی کشیده میشه این فریم ها و به حالت دو بعدی اونجا ترسیم میشه و اصلا برای سه بعدی هاست. بله اینجا شما حالت سه بعدیش رو میبینی، اونجا به حالت دو بعدی ترسیمش کنی. این چیز خاصی نیست. فهم خواستم تو بگم که آره این فریم های در و پنجره هم با فامیلی ها کشیده میشه، فایل نیو فامیلی که بزنید میتونید ترسیمتون رو انجام بدید. اما یک دسته دیگه فامیلی داریم بهش میگیم مدل این پلیس، بهشون میگیم عنوان فامیلیاشو این پلیس فامیلی، این پلیس فامیلی. این دسته سوم فامیلی هاییه که ما باید یاد گرفتیم. حالا این پلیس فامیلی ها چی هستن، چه کاری میکنن و چه فرقی دارن با مدل فامیلی هامون در حقیقت، یعنی این لودیبل فامیلی ها با این پلیس فامیلی ها چه فرقی دارن. ببینید من الان میام اینجا به صورت کامپوننت مدل این پلیس، به اسمش روشه میگه من اینو تو همین مدل ترسیم میکنم، یعنی مثلا من یه ستون میخوام بکشم اینو بذارم رو ستون، اوکی میکنم، اینو اوکی میکنم، وارد این فضا میشه، اینو میزنم، یه ستون دایره شکل رو انتخاب میکنم، مثلا این قطرشه، شعاعشه و یه ارتفاع مثلا 4 متری رو هم بهش میدم این شکل و اوکی میکنم. یعنی یه ستون برای من ترسیم شد. ببین این دو تا فرق داره با بقیه. شما نمیتونی دیگه بیای اینجا، یادت میمدیم اینجا میگفتیم میتونیم اینجا بذار من از این محیط خارج شم فینیش بشه، بیاریم اینجا میگفتیم خب ستون داری، این ستون رو بیام لود کنم. نه این ستون دیگه قابلیت لود شدن نداره، فقط تو این مدل تو این قسمت تعریف شده، نمیتونی به هیچ عنوانی لودش کنی. اگه میخوای تغییراتی توش ایجاد کنی بعد همینجا بیا ایجاد کنی یا مثلا دوباره اون یه چیز دیگه بخوای بعد ترسیمش کنی. پس چی؟ پس این یکی از فرقاییه که اینها با هم دارن. اما یه فرق دیگه هم هست بین فامیلی های ما مثل این در که الان مثلا داریم و فامیلی های مدل این پلیس. ببین فامیلی های هست من سیوش کنم. الان چند تا فامیلی برایشون چیز کردم مثل این مسه، مثل همین انوتیته که انوتیشنه که قبل شما دیدید. اینها در حقیقت خدمتتون عرض کنم که تو هر پروژه‌ای من میتونم برم از طریق اینزرت اینها رو لودش کنم. اما مادر این پلیس فامیلی ها که اینجا مادر این پلیس های ما هستن در حقیقت فقط توی این پروژه کشیده میشن. یک امکاناتی هست حالا در آینده یادی که بشه اینو انتقال داد به یه پروژه دیگه، اما این برای این کار ساخته نشده. اگر شما میخوای انتقال بدی برای یه پروژه دیگه باید بری اون فامیلی رو ایجاد کنی، سیوش کنی، توی یه پروژه دیگه لودش کنی. خب
من احساس کنم با تمام دسته های فامیلی ها شما آشنا شدید و جمع‌بندیش سیستم فامیلی ها بود. لودیبل فامیلی ها بود که خودش 3 دسته بود. مدل لودیبل فامیلی که در حقیقت مثل همون درا بود، پنجره ها بود، ستون ها بود. انوتیشن لودیبل فامیلی که اون تگه بود، چیزای انوتیت 2 بودیامون بود، مست بود که حالت جرمامون بود و این پلیس فامیلی ها که دقیقا فامیلی هایی بود که فقط تو اون مدل ترسیم میشد. دیگه از این جلسه چیزی نمیمونه من بخوام به شما بگم و امیدوارم که استفاده این کافی رو از این جلسه برده باشید. اما اگر نکته سوالی چیزی دارید حتما پایین صفحه برای ما کامنت بذارید، ما به شما جواب میدیم یا از طریق واتساپ و پشتیبانی ما استفاده بفرمایید. تا جلسه آتی و ادامه بحث فامیلی ها شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.